تصمیم بگیری درس بخونی خدا تو رو قبول میکنه. هر وقت تصمیم بگیری خوب بشید خدا تو رو میپذیره. اصلا نگاه به اون صفرات نمیکنه. کافیست که یه اشاره‌ای بکنید که خدا بفهمه تو داری باز میگردید. تو تصمیم گرفتی بر بگردید. تو تصمیم گرفتید عوض بشید. تو تصمیم گرفتید گذشته رو جبران بکنید. این رمضان برای اینه. الله تبارک و تعالی دنبال بهانه میگرده که تو رو ببخشه، تو رو بیامرزه، گذشته تو جبران بکنه، تو رو تبدیل بکنه، به تو بها بده، به تو قیمت بده، به تو هویت بده، به تو کرامت بده، سعادت بده، شخصیت بده، افسردگی رو از تو دور بکنه. الا به ذکر الله تطمئن القلوب. آرامش با ذکر خدا و یاد خدا میاد. اگر بیایی در بازه. این توبه چه نعمتیه. فکر نمی کنم تو لغتنامه ها اگر بگردیم دنبال واژه‌ای که این همه نوید و این همه امید و به انسان بده برای یک زندگی دوباره، برای بلند شدن، واژه‌ای زیباتر و امیدوار کننده تر از توبه باشه که این توبه با شروطش وقتی تحقق پیدا میکنه. سبحان الله. چه خواننده های پاپی که تا غرغره غرق شده بودن از عیش های کاذب، از فحشا، از فساد، از هر چیزی که بگید. یکیشون کات استیفنزه که خواننده پاپ مشهور انگلیس بود، اروپا بود. یعنی داستانش بخونید خیلی تکان دهنده است. هیچ لذتی نبوده که این آقا نبره. تا دلت بخواد پول، تا دلت بخواد شهرت، تا دلت بخواد عیش و نوش، خوشگذرانی تو قلب لندن بس سل میگیره. داستانش رو بخونید. یک کتابی هست زندگی نامه بیش از 100 نفر از شخصیت‌های برجسته جهان و داستان اسلامشون رو به یک زبان شیوا و رسا و گویایی مطرح میکنه. از آهنگ پاپ تا آهنگ ناب عنوان این کتابه. داستان کشیشایی که مسلمان شدن، رو به قبله اسلام ایستادن. داستان هنرپیشه هایی که مشهور در دنیا بودن، چطوری توبه کردن، مسلمان شدن. داستان ورزشکاران به نام، داستان فیلسوفان به نام مثل روژه جارودی که بزرگترین فلسفه‌دان خودش و همسرش فرانسه بود. بعد از 30 سال تحقیق رو به قبله علم ایسته و میگه اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمد رسول الله. توبه دوباره هویت از دست رفته رو دوباره پیدا کردنه. بعد از اینکه رابطه انسان با قیچی معصیت قطع میشه، قطع میکنه ابلیس، دوباره این وصال شکل میگیره. چه سوزی ایجاد میکنه وقتی یه نفر به بیراهی میره، به انحراف کشیده میشه، بعد دوباره راهش رو پیدا میکنه، برمیگرده. چه سوزی براش ایجاد میکنه. سبحان الله. چه شور و شوقی و شعفی براش ایجاد میکنه دوباره آشتی کردن با الله مهربان. میگم هیچ واژه‌ای زیباتر از توبه در لغتنامه ها نیست. خیلی ساده میتونه بر بگردید.
نیازی به کسی هم ندارید، فقط تصمیم بگیر خودت و خودش. اصلا نیاز نیست به کسی بازگو بکنی من این کار کردم، فقط خودش. برادرمون ستار تو سلام 4 یا 5 بود اگه اشتباه نکنم داستان بابا آدم و ماما حوا رو تلاوت میکرد. خیلی تکون دهنده بود. انسان به 3 علت گناه میکنه. یا از روی تکبره، یا از روی جهل و نادانی است، یا از روی ضعف و اراده هست و غفلته. باور بکنید که گناه 90% بچه‌های ما، جوانای امت اسلامی، از روی ضعف اراده است، از روی غفلته. نه اعلام جنگ با خداست، نه از روی جهل و نادونیه. الحلال بین و الحرام بین. حلال و حرام دیگه امروز آشکارتر از هر چیزی شده. بچه کوچیک هم میدونه این بده این خوبه، ولی با وجودی که میدونیم بازم چه ضعف اراده داریم. اگه از روی تکبر باشه ممکن نیست، خیلی خطرناکه. 2 نفر گناه کردن، یکی از روی تکبر بود، یکی از روی ضعف اراده و غفلت بود. بابا آدم و ماما حوا از روی ضعف اراده و غفلت بود. غافل شدن، یه لحظه وسوسه شدن. خداوند نهیشون کرد که از این درخت ممنوعه نخورید. خوردن، وسوسه شدن، تا خوردن لباس از تنشون افتاد. سبحان الله. سوره چی بود شیخ میخوند؟ سوره اعراف. داستان بابا آدم و ماما حوا تو سوره اعراف. فلما ذاق الشجره بدت لهما سوءاتهما. سبحان الله. وقتی از اون درخت ممنوعه چشیدن، ذاقا، تذوق چشیدنه. فلما ذاق الشجره بدت لهما سوءاتهما. سبحان الله. وقتی از اون درخت ممنوعه چشیدن عورتشون مکشوف شد، مثل که لباس از تنشون افتاد. سبحان الله. معصیت آدمو لخت میکنه، عریان میکنه، مکشوف میکنه. خداوند میگه و لباس التقوی ذلک خیر. اون لباس شرم و حیاست، لباس تقوا. تو وقتی گناه میکنی اگه 100 تا لباس هم تنت باشه عریانی. اون لباس شرم و حیاست که وقتی نیست این پوشش ها کاری نمیکنه. اینا پوشش نیست. فاتفقا یخصفان علیهما من ورق الجنه. دیگه دست پاچه شدن، اصلا خودشونو گم کردن، هول شدن، برگای درخت میکندن رو شرمگاهشون، رو عورتشون میگذاشتن. چی شد یک دفعه؟ سبحان الله. 2 نفر گناه کردن. ابلیس برای همین بابا آدم و ماما حوا سجده نکرد. سجده شرف، نه سجده عبادت. گفت من جنسم از آتشه، این از خاکه، من برای این سجده بکنم. اعلام جنگ با خدا کرد. قسم یاد کرد که من بنده تو گمراه میکنم و ایستاد. نافرمانی کرد. تکبر عزازیل را خار کرد، به زنجیر مهنت گرفتار کرد. اگه گناه میکنید از روی تکبر هم نباشه، اعلام جنگ با خدا نباشه. نگید تو چه کاره هستید، من هرچی دلم خواست انجام میدم. و وقتی عبادت خدا هم میکنید غرور به عبادت دوچارش نشید. غرور با عبادت بدتر از تواضع و گریه و زاری با معصیته. اگر کسی گناه میکنه، لغزش پیدا میکنه، خطا میکنه ولی گریه میکنه، خودشو سرزنش میکنه، این خیلی بهتر از اونی که مغرور با 4 رکعت نمازش. وقتی سجده میکنید دعا بکنید خدایا خودت مهر قبول بزن، دیگه بیشتر از من بر نمی آمد. این چیز ناقصه، ناچیزه،
خدای تو مهر قبولش بزن تا لایق و زیبنده درگاه تو باشه. این نماز ناقص و این حواس پرتی ها و این عبادت های ناقص الله باید مهر قبول بزنه.